سلام عرض میکنم خدمت همه دوستانی که از امروز صبح مشغول بودن و امیدوارم خسته نباشید و لذت برده باشید. خب من شروع بکنم، درسته؟ بله محسن جان خدمت هستیم. این عکس رو من دادم به چت جی پی تی، گفتم که نسل زدم رو طراحی بکنه ببینم که نسل زدم چجوری میشه. خلاصه اینجوری طراحی کرد و مرسی. من امروز میخوام یه خورده صحبت بکنم راجع به هم کسب و کارهای نسل زد و هم موضوع نئو بانکینگ برای حالا نسل زدی ها، به خصوص برای کسب و کارهای نسل زد. خب من که محسن زادمر هستم، هم بنیانگذار فوربیکس، بانکینو و سهامیاب و امروز هم موضوع بحثم بیشتر همونجوری که گفتم SME نئو بانکینگ هست و برای نسل زد. اول میخوام خود تعریف بکنم که اصلا نسل زد آره این رد شده. سلام. نه من هستم. من یه لحظه بگم صدام توه. آره خب کسب و کار نسل زد، ما نسل زد نسلیه که 1977 تا 2012 به دنیا اومده، یعنی الان حدود بین 12 سال تا 27 سالشونه و منظورمون هم از کسب و کارهای نسل زد کسب و کارهایی که داره توسط این افراد شکل میگیره. نسل زدی‌ها تا سال 2030 چیزی هولوش 2 میلیارد نفر از جمعیت دنیا رو تشکیل میدن، میشه معادل تقریبا 25 تا 30% کل جمعیت. خب یه سری ویژگی‌های خاص دارن. اولین ویژگیشون که خیلی جالبه طبق آمارا و نظرسنجی‌هایی که انجام شده اینه که تقریبا 50% این نسل تمایل بالایی دارن به کارآفرینی و حالا سلف امپلویی بودن و خب این بالاخره زندگی دیجیتال، میدونید ما ابزارهای دیجیتال وارد زندگیمون شد ولی اینا کلا با موبایل بزرگ شدن، با اینترنت بزرگ شدن و اگر نگاه بکنید خب خیلی تمایل دارن به فریلنسری، به دیجیتال نومد زندگی کردن، یه لپتاپ داشته باشن همه جا کار بکنن. موبایل نقش خیلی خیلی مهمی داره توی زندگیشون. بنابراین من خیلی ترجیح میدم که وقتی میخوایم راجع به موضوع SME نئو بانکینگ صحبت بکنیم یا بانکداری شرکتی یا نئو بانک‌های شرکتی برای نسل زد، اینو بگیم که خب برای بیشتر روی کردمون دقیقاً بیشتر به کسب و کارهای نسل زد هست. این عکس هم میخورده تو هم ریخته است، من دادم پر خود AI درست بکنه و یه نکته جالبی که واقعا بهش فکر میکنم اینه که تا سالهای آینده AI خودش پرزنتیشن درست میکنه، خودش ارائه میده، اونور یه AI تصمیم میگیره که یه فاند به این بده نده و خب نسل زد خیلی بیشتر با این ابزارها عجین شده و داره زندگی میکنه. حالا خب نسل بعدی خیلی بیشتر هم حتی، ولی اولویت این نسل من اسم میکنم واقعا موبایل فرست بودن یکی از مهمترین اولویتاشونه در انتخاب ابزارهای مناسب. یعنی به صورت پیشورز اینا وقتی میخوان یه چیزی رو سرچ بکنن میرن مثلا توی موبایلشون، توی اینستاگرام حتی سرچ میکنن، تو اپ استور، تو گوگل پلی سرچ میکنن و دنبال یک موبایل اپلیکیشن خوب برای اون کار هستن. فکر میکنم اگر جامعه آماری خیلی از وب اپ ها رو بریم نگاه بکنیم میبینیم که ضریب استفاده در واقع دسکتاپ خیلی داره کم میشه، برای اینکه کل زندگیشون یه جورایی روی موبایل داره میچرخه و خب نسلی هن که سرعت براشون خیلی مهمه. اینا نسلی هن که مثل ما خیلی تو صف نونوایی و صف بانک و اینجور چیزا وای نسادن، بنابراین کلن اینی که کاراشون سریعتر انجام بشه براشون ارزش خیلی بیشتری داره. حتی خیلی وقتا حاضرن پول خیلی بیشتری بدن ولی به اون سرویس هایی که میخوان با سرعت بیشتری دسترسی پیدا بکنن، چون با اینترنت بزرگ شدن، سرچ بلدن بکنن، بنابراین شفافیت براشون خیلی مهمه. بلا فاصله میرن میخونن ببینن که آقا این سرویس، این وامی که ما میخوایم بگیریم دقیقاً شرایطش چیه، چه ویژگی‌هایی داره و موضوع کنترل مالیشون بالاخره براشون یک دغدغه‌ایه که بتونن خودشون همه کاراشون رو خیلی راحت‌تر بکنن و مخارجشون رو مدیریت بکنن.
و این نئوبانک هایی که برای نسل زد داره طراحی میشه، چه تو ریتیل چه توی حالا بحث شرکتی، خب اون تجربه موبایل محوری حرف اول رو توشون داره میزنه. یه مسئله دیگه ای که داره اتفاق میفته و من میبینم که حتی مثلا اروپا هم دنبال رو علی پی و ویچت و اینا داره میره، بحث تبدیل شدن اینا به سوپر اپ هاست. یعنی خب ترندیه که تا حدی تو ایران هم داره دنبال میشه، ولی حتی خیلی جاهای دیگه هم وقتی نگاه میکنیم همین جوریه. یعنی الان نئوبانک هایی که تو اروپا هست مثل حتی رولوت یا بانک، هفته پیش اتفاقا بانک آپدیت 26ش بود، خیلی رفتن به این سمت که مثلا ابزارهای سرمایه گذاری رو هم اومدن تو دل خود در اپلیکیشنشون گذاشتن، ابزارهای ورس منیجمنتشون، اینوستمنتشون، همه اینا داره یک پارچه میشه و این یک پارچگیه ارزش افزوده خیلی زیادی داره ایجاد میکنه و نسل زد خیلی دیگه اونقدر هم دنبال اون سادگیه نیست، چون نسل هم باهوشتریه، هم با موبایل بزرگ شده، خیلی راحت تر میتونه ارتباط برقرار بکنه با اپلیکیشن های پیچیده تر. بنابراین یکی از پیشنهاداتم واقعا اینه که توی اپلیکیشن ها دیگه اونقدر نمیخواد اصرار داشته باشیم به این که این باید خیلی ساده باشه، تک کاره باشه، به قولی تک منظوره باشه. این نسل خیلی راحت‌تر پذیرای سیستم های پیچیده تر هست و خب بحث حالا صرفه جویی در هزینه ها تو همه نسل ها مهم بوده. راستش رو بخواید الان هم برای نسل زد دوباره خیلی مهمه که بتونه هزینه هاشو خیلی کمتر بکنه و خب ابزارهای جدید و استفاده از کلود هم واقعا داره این کمک رو بهشون میکنه که بتونن خیلی توی هزینه هاشون صرفه جویی کنن. یکی از چیزایی که میخوام ولی صحبت بکنم راجع به اینه که اصلا بانکداری برای نسل زد از کجا شروع شد. ببینید ما خیلی وقتا میایم تو دسته‌بندی مثلا جنریشن ها، نسل‌های بانکداری میایم میگیم نسل یک این بود، دو این بود، سه این بود. اصلا بانکداری برای نسل زد به نظر من از موبایل بانک شروع شد. یعنی نسل زد هیچ وقت اون کارت پانچا رو ندیده، مین فریم ها رو ندیده، هیچ وقت تو صف بانک نبوده که پول حواله بکنه، خیلی شعبه بانک رو اصلا ندیده. بنابراین وقتی میگیم که بانکداری برای نسل زد، نسل یکش اینا وقتی اولین گروه از نسل زد به سن 18 سالگی رسیده که حساب بانکی باز بکنه، اگه 1997 به دنیا آمده باشه، تو سال 2015 این شده 18 سال. بنابراین 2015 خب دیگه موبایل بانک ها بودن، نئوبانک ها یه سری بودن، اینا تجربه بانکداریشون با موبایل شروع شد و بعدش هم خب نئوبانک های خیلی زیادی اومدن تو همه جای دنیا و شروع کردن با این نئوبانک ها کار کردن و در نهایت هم چیزی که الان داریم میبینیم که خب همه اونا رفتن به سمت سوپر اپ ها و مارکت پلیس های مالی و نئوبانک های شرکتی، از رابین هود گرفته تا چایم و رولوت و مونزو، همه دارن یه سری میرن به این سمت که آقا ما باید تبدیل به یه سری سوپر اپ بشیم که اینا همینجا پولاشون رو جابجا بکنن، انتقالات مالیشون رو انجام بدن، همینجا درخواست تسهیلات بدن. و این من فکر میکنم این فعلا ترندیه که امروز در دنیا وجود داره برای نئوبانکینگ و ما هم خب توی ایران تقریبا خدا رو شکر روی همین مدار داریم میریم جلو و نئوبانک‌ها که تقریبا شکل گرفتن 3-4 ساله و الان هم همشون دارن میرن به سمت همین که خب یه سوپر اپی بشن و خدمات خیلی بیشتری رو بیان ارائه بدن. ولی در مورد من امروز بیشتر میخوام راجع به نئوبانک ها، دیجیتال بانک های اروپایی و شرکتی البته صحبت بکنم. حالا ریتیل رو همه دیگه تا یه حد خیلی خوبی میشناسیم، چند تا نمونه خوب هم که توی ایران داریم، خدا رو شکر دارن کار میکنن و رگولاتور هم اینو پذیرفته. در مورد نئوبانک های شرکتی خب هنوز تازه اول راه در ایران و امیدوارم که بتونیم با کمک رگولاتور این مسیر رو خیلی سریعتر و زودتر و راحتتر باز بکنیم و اون قسمت رو هم بتونیم راه بندازیم. ولی من 4 تا رو حالا اینجا معرفی کردم به خاطر فرصت کممون. 3 تاشو البته بررسی میکنم. یه دونه رولوت بیزینس هست که خب رولوت علاوه بر اون رولوت ریتیلی که همه میشناسیم یه قسمت دیگه داره، یکی در واقع نئوبانک دیگه ای داره به اسم رولوت بیزینس که تمرکزش روی اصناف و کسب و کارها هست
فینام رو داریم که جزء نوبنک‌های خیلی قویه. کنتو رو داریم که خب فرانسوی هست، چند سال پیش راه افتاد و امروز هم فکر میکنم بیشتر از 500,000 تا یوزر داره. و استارلینگ هم که مثل رولوت در واقع هم به ریتیل داره سرویس میده، هم به بیزینس ها و کسب و کارها. حالا من روی لپتاپ میخواستم ارائه بدم، تصمیم گرفتم که راستش وبشون رو یه خورده نمایش بدم. ما راجع به اینکه نئوبانک چیه، چالنجر بانک چیه، اینا خب سالهاست تو ایران داریم صحبت میکنیم، بحث میکنیم، دعوا میکنیم. خیلی کاری با این چیزا ندارم راستش رو بخواد، نمیخوام امروز وارد اون بحث بشم اصلا. هر چیزی که اسمش رو میخوایم بذاریم، ولی نکته اینه که چه سرویس و خدمتی در نهایت داریم به مشتری نهایی میدیم. مشتری نهایی اونو داره میبینه. و در مورد بانکداری شرکتی من یک موضوع خیلی مهمی که میخوام صحبت بکنم و در ادامه هم برمیگردم بهش اینه که نسل زد خیلی دغدغش بانکداری الان نیست. خیلی دغدغش این که من چجوری حساب باز بکنم خیلی براش مهم نیست. شاید در مورد بانکداری خرد فرایندها خیلی براش مهمتر باشه، شکل ظاهری براش خیلی مهمتر باشه که من سریعتر راحتتر حساب باز بکنم، پول جابجا بکنم. ولی من فکر میکنم در مورد شرکت ها و اصناف به خصوص شرکت های نسل زد دغدغه صرفا بانکداری نیست. دغدغه اون یک پارچگی ابزارهای بانکداری با سایر ابزارها و خدماتیه که اینا لازم دارن، مثل حالا بحث حسابداریشون، مالیشون، اچ آرشون، سی آر امشون. و این رو توی این چند تا نئوبانک اروپایی که بررسی میکنیم و نشون میدم هم به وضوح شما میایید میبینید. اولین چیزی که یه دور توش میزنیم رولوت بیزینس هست. ببینید رولوت بیزینس شما وقتی از صفحه اول وارد میشید یه نگاه میکنید، خب اوکی دکمه ترانسفر رو دارید میبینید سمت چپ صفحه، کارت رو دارید میبینید، ولی یه عالمه ابزارهای دیگه هم اینجا میبینید. یعنی به درستی متوجه شدن که مشتری نهایی صرف اینکه یه حساب دیجیتال باز بکنه برای شرکتش و بیاد تو اصلا کافی نیست. من پلی میکنم که آروم بریم جلو با هم و یه نگاه بهش بندازیم. یه قسمت خب بحث ترانسفره که حالا انتقالات مالی انجام میده، ولی شما همینجا میتونید یه مرچنت برای خودتون درست بکنید، فروشگاه درست بکنید، سفارشاتتون رو مدیریت بکنید، میتونید رولوت رو اینتگریتد بکنید احتمالاً با سایتتون و فروشی که دارید اونجا. یه قسمت هاب داره که ابزارهای خیلی زیادی رو گذاشته، از این که میتونید اعضای تیمتون رو بیارید وصل کنید، میتونید وصلش کنید به سیستم اچ آرتون، لیست پرسنلتون رو بیارید، حقوق و دستمزد رو اینجا رد بکنید، اینوایس اگر برای مشتری میخواید صادر بکنید، اینوایس رو همینجا بیاید مشتریتون رو تعریف بکنید، کالا و خدماتتون رو تعریف بکنید و فاکتورتون رو همینجا از طریق رولوت بیزینس براش صادر بکنید و ارسال بکنید. خیلی نگاه بکنید یه جورایی، حالا یه مینی ای آر پی، قدیم بهش میگفتیم ای آر پی، هرچند من خودم خیلی تمایلی به واژه ای آر پی ندارم، ولی خیلی به این سمت رفته رولوت که نیاز مشتری فقط دیگه بانکینگ نیست. یعنی از ابزارهای سرمایه گذاری، کریپتو و غیره اینجا اومده فراهم کرده برای کسب و کارا، تا خیلی ابزارهای دیگه‌ای میگم مثل مالی، حسابداری، انبارداری و امکان اینتگریشنی که توی خیلی از قسمت‌ها فراهم کرده با سایر ابزارهای دیگه‌ای که وجود دارن. و بریم اسلاید بعدی، یه نگاه ساده به کنتو میندازیم. کنتو همونجوری که گفتم یه نئوبانک فرانسوی خیلی قوی و خوب هست. 2-3 تا نئوبانک در واقع بودن که یکی دیگه‌ش هم پنتا بود، کنتو بعدن اینو خریدش. اینا همه شروعشون روی در واقع خدمات و سرویس هایی بود که از سولاریس میگرفتن توی آلمان و الان برای خودش خب تبدیل به یک کسب و کار بیشتر از فکر میکنم 5 میلیارد دلار الان ارزشش شده. و کار جالبی که داره میکنه کنتو خیلی تمرکزش بیشتر روی اینتگریشنه. یعنی یه نگاه اگر بکنیم قسمت این اینتگریشن کنتو، شما حتی میتونید کنتو رو با رولوتتون اینتگریتد بکنید، با
خیلی ابزارهای دیگه که وجود داره در اروپا، مثلا اگزکت یکی از معروف‌ترین سیستم‌های حالا مالی، حسابداری و اچ آرشونه، میتونید به راحتی کنتور رو با اون اصلا بیاید همینجا یک پارچه کنید. یا زوهو که دوباره برای صدور فاکتور حسابداری ازش استفاده میشه همه جای دنیا، میتونید بیاد کنتور رو به راحتی استفاده بکنید. خب بخش‌های مختلفی داره، از اکانتینگ گرفته، بیزینس، پیمنت و منوهای کناری یه نگاه بندازید همه اینا رو میبینید. کنتو هم دوباره به این سمت رفته، یعنی باز تاکید میکنم به این نتیجه رسیدن که اوکی حساب باز کردن و انتقال وجه خیلی مهمه، ولی این اون دغدغه ای نیست که ما باید از کسب و کارهای نسل زد در واقع اون دغدغه‌ای که باید پوشش بدیم نیست. ما باید خیلی ابزارهای مختلفی داشته باشیم، امکان یک پارچگی با ابزارهای دیگر رو فراهم بکنیم. سومی که یه دور میخوایم بزنیم فینام هست. فینام هلندی لایسنس گرفته و این هم همونطور، همونجوری که یه نگاه اولیه هم دارید میکنید میبینید بحث اینوایس رو داره، بحث حالا اکانت ریسیوبل و پیبل و اینا رو داره. اعضای تیم رو میتونید به راحتی تعریف بکنید. باز این هم به سمت حالا یه جور بیزینس منیجمنت سویت رفته، با این تفاوت که هم میتونید اینجا حساب باز بکنید، کارت فینامو بگیرید که تو همکاری جزء پارتنرهای ویزا هم هست و کارتشو مشترک با ویزا در واقع داره صادر میکنه میده. ولی همینجا دوباره تو این پلتفرم میتونید فاکتور صادر بکنید، میتونید سیستم حسابداریتون رو بروز بکنید. امیدوارم که همین فضا رو در ایران بتونیم به وجود بیاریم، یعنی اینکه بریم به سمت سوپر اپ های تخصصی برای کسب و کارهای کوچیک و متوسط که بتونیم اون خدماتی که واقعا میخوان رو پوشش بدیم، چون خیلی دغدغه هست راستش که الان در ایران یه نفر وقتی میخواد یک شرکت ثبت بکنه تا بره برای این شرکت کد ارزش افزوده‌شو بگیره، فاکتور صادر بکنه، بعد خب گزارشات مالیات ارزش افزوده‌شو آماده بکنه، اینا ماها کاره. ولی این اپلیکیشن ها خودش یه عالمه کمک میکنه که شما به راحتی همه کارتو اینجا هندل بکنی، اعضای تیمو بذاری، به بانک‌های مختلف هندلش بکنی، تمام ترانزکشن‌های بانک‌های مختلفت اتومات میاد میشینه، اینتگریتد میشه با سیستم حسابداریت. یه نکته هم که اینجا الان شما تو تمام این 2-3 تا اپلیکیشن دیدید که من اینا رو میتونستم با اینکه خودشون بانک بودن یا نئو بانک بودن، من میتونستم به جاهای دیگه وصل بکنم. استانداردهایی مثل PSD2 به شدت داره کمک میکنه در اروپا که این امکان رو بده که اپ‌های مختلف، سیستم‌های مختلف به همدیگه وصل شن، دیتا بخونن و یه ابزارهای یک پارچه تری شما درست کنید. شما وارد که میشید توی یه جاهایی مثلا فینام، اگر بخواید شرکت مثلا شرکتتون رو رجیستر بکنید، ثبت کنید، حساب باز کنید، کافیه رجیستریشن نامبر شرکت رو بزنید، تمام اطلاعات رو میاره، به راحتی میتونید وصلش بکنید. پس یکی از چیزهایی که خیلی ما در ایران لازم داریم بعد روش تمرکز بکنیم بحث اوپن بانکینگه. این اوپن بانکینگ اگر خیلی قوی تر شکل بگیره و خب یه چیزی هم هست که رگولاتور راستش باید همه رو مجبور بکنه که به این سمت برن، چون فکر میکنم همه جا از سمت رگولاتوری داره فورس میشه که این اتفاق بیفته. ولی بخوایم بریم و کم کم جمع‌بندی بکنیم، مزیت حالا نئو بانک و دیجیتال بانک ها برای کسب و کارهای نسل زد تجربه کاربری بهتر، هزینه کمتر، سرعت بیشتره. ولی برای خود اون کسب و کار و نئو بانک هم خیلی امکانات و ابزارها و مزیت‌های جالبی ایجاد میشه، از جمله شناخت خیلی خیلی بهتر برای اون نئو بانک نسبت به کسب و کار. ما الان KYC رو توی ایران فقط احراز هویت میبینیم، همین که اطلاعات شرکت رو ببینیم، در صورتی که اون شناخت بعدی، دیو دیلیجنس بعدی، اون سطحی از شناخت که نسبت به شرکت داریم، خب توی نوبانک‌های شرکتی خیلی بیشتره. وقتی شما فاکتوراش و صورت‌های مالی و همه اینا رو میتونید ببینید، میتونید سرویس خیلی بهتری بدید. جاییه که واقعا کسب و کارها و اصناف ما الان تو ایران خیلی از سیستم بانکی سرویس نمیگیرن. بخوام جمع بندی بکنم، میگم نئو بانک برای کسب و کارهای نسل زد، نئو بانک فقط یه بانک شرکتی نیست، یه ابزار جامع مدیریت کسب و کاره که بهشون کمک میکنه تو این فضای مدرن مالی حرکت بکنن و نیازاشون رو پوشش بدن
و نیازاشون خیلی فراتره. نیازاشون بخش زیادیش در حوزه‌های مالی و حسابداری و آماده کردن گزارشات ارزش افزوده و گزارشات مالی و گزارش آخر سال و اینجور چیزاست که نوبانک‌ها میتونن ورود بکنن و بهشون کمک بکنن. این فیلمو من سلام به کسب و کارهای نسل زد. آیا آماده ای تا در فضای مالی مدرن موفق‌تر حرکت کنید؟ نئوبانک نسل جدید بانکداری است که با ابزارهای جامع. خب من استوپش کردم چون چند ثانیه بود دادم AI یه چیزی درست بکنه در مورد نئوبانک، برای اینکه یه بار دیگه برگردیم که آقا نسل زد با ماهای خورده فرق داره، نگرشش، دنیاش و نوع نگاهش به حل مسائل با ما فرق داره و وقتی ابزاری میخوایم براش آماده بکنیم باید با نگاه خودش آماده بکنیم. حالا از ما که گذشت، انشالله که به زودی ولی برای نسل بعدی این ابزارها خیلی کاملتر بشه و بتونن خیلی مفیدتر استفاده بکنن از عمرشون و جوونیشون و اینجور ابزارها. مرسی، متشکرم. خب خیلی ممنونم محسن جان. اگه صدای منو داری یه تشویق بکنیم واسه زادمهر رو. بله خیلی ممنونم، خیلی سپاسگزار.